این یه پیتزا قارچ و گوشت معمولی نیست. قبل از این همچین پیتزایی رو اصلا امتحان نکرده بودیم. قسمت ته ویدیو رو از دست ندید، چون قراره بهتون یه تکنیکی یاد بدم که عاشق نون دور پیتزاتون بشید. اگر شما اشکال نداره. من خودم هیچ وقت نون ته پیتزا رو نمیخوردم، ولی واقعا خیلی خوشمزه شده. حتما امتحانش کنید. دقیقاً جایی که فرق یک پیتزای معمولی با یه پیتزای حرفه‌ای مشخص میشه برمیگرده به سس کف پیتزا، جایی که بیشترین عطر و طعم قراره به پیتزاتون بده. پس بریم با هم یه سس خفن درست کنیم. روغن زیتون رو باید بریزید قشنگ توی ظرفتون که سیرا رو قشنگ توش تفت بدید. 4 تا حب سیر رو رنده کنید و توی روغن زیتون قشنگ تفتش بدید. سیر باید یکم تفت بخوره با روغن زیتون، بعد بهش پوره گوجه اضافه کنید. حواستون باشه گوجه‌ای که اگر قرار خودتون انتخاب بکنید و حالا رندش بکنید یا پورش بکنید، گوجه‌هایی رو انتخاب کنید که یکم ترش مزن، یکم اسیدین، چون خیلی طعم سس رو خوب میکنه. من خودم از پوره گوجه آماده استفاده میکنم. حدود 200 گرمش رو میریزم توی سسم و ادامه کار رو میرم جلو. این سس یه سس بیسیکه، خب یعنی شما میتونید تو بیشتر پیتزاها استفاده کنید، خیلی طعم خوبی داره و میتونید یه هفته هم توی یخچال نگهش دارید. یعنی میتونید یه دفعه درست کنید تا یه هفته توی یخچال نگهش دارید. یه کوچولو که روغن زیتون گرم شد، سیرتون تفت داده شد، بو و عطر طعم سیر در اومد، یعنی اون سیر آماده است. نیاز نیست سیر رو سرخ کنید، قشنگ یکم تفت بخوره. میتونید پوره گوجه‌تون اضافه بکنید. من نصف این پوره رو میریزم که تقریبا 200 گرمه. حالا باید قشنگ اجازه بدین تا آب پورتون تقریبا گرفته شه. این درست کردن سس یکم حوصله میخواد، ولی یه بار امتحانش کنید عاشقش میشید، بهتون قول میدم. وقتی این دور گوجه این شکلی قلقلای ریز بزنه، یعنی آبش داره کشیده میشه و دمای گاز دمای مناسبیه. نمیخوایم کاملا خشک چون سسه، ولی خب از این حالت یه ذره رقیق باید در بیاد دیگه. بعد که آب سستون کشیده شد، نکته کوزه‌گریشو قراره بهتون بگم. نمک، پودر آبیشم به عنوان ادویه میزنید، یکم هم فلفل قرمز و اینجا یکم بهش سرکه اضافه میکنید در حد یه قاشق غذاخوری که یه طعم تند و تیزی به گوجه‌تون بده. وقتی که به این غلظت رسید، یعنی هم آبش خوش شد و غلیظ شد، باید چیکار بکنید؟ شعله رو خاموش کنید. فوت کوزه‌گریش دقیقاً اینجاست. این ریحون ایتالیایی‌ها. چند تا ازش رو همین شکلی درسته میذارید توی سس، شروع میکنید هم زدن. این شکلی طعم ریحون قشنگ توی سس آزاد میشه. قشنگ شعله خاموش اینو هم میزنیم. یه چند دقیقه که هم زدیم ریحونا رو برمیداریم. سسمون هم آماده است، باید بذاریم خنک شه. حتما از این ریحون ایتالیایی استفاده کنید. اگر نبود اشکال نداره، از همون ریحونای معمولی هم استفاده کنید، اوکیه. ولی قشنگ اینو این شکلی هم بزنید که طعم ریحون توی سس آماده شه. خب بریم واسه آماده کردن مواد پیتزای قارچ و گوشت. قارچ و گوشت و جفتشون رو تو 2 تا مایتابه جدا تفت میدیم روی شعله متوسط. برای گوشت از روغن زیتون استفاده میکنیم و اینکه سعی کنید از گوشت بدون چربی استفاده کنید. چون که روغن نمیندازه روی پیتزا، بهتره. و قارچ ها رو هم با کره تفت میدیم که اون پیتزامونه که همون طعم کره‌ای باحالو داشته باشه. شاید واسهتون جالب باشه داستان اولین پیتزایی که صاحب اسم شد تو دنیا، یعنی اسمدار شد واسه خودش. قبل اون مثلا اینکه به همه پیتزا میگفتن پیتزا. پیتزای مارگاریتا بوده توی ایتالیا. به مناسبت ورود ملکه مارگاریتا به کاخ سلطنتی ایتالیا،
دستور میده که یه غذای خیلی خاص واسش درست کنم و سرآشپز حالا همون کاخ سلطنتی یه پیتزایی درست میکنه که کفشو با سس گوجه پر میکنه و روش رو از پنیر موزارلای تازه و ریحون ایتالیایی، یعنی از 3 تا نماد رنگی پرچم ایتالیا توی اون پیتزا استفاده میکنه و بعد از اینکه ملکه مارگاریتا میخوره اون پیتزا رو خیلی خوشش میاد و دیگه به افتخار ایشون اسم اون پیتزا رو میذارن پیتزای مارگاریتا، یه جورایی اولین پیتزای صاحب اسم دنیا. گوشتامون یه کوچولو که تفت خورد بهش نمک، زردچوبه، فلفل سیاه، آویشن که یه جورایی پای ثابت تمام پیتزای ما بوده و هست و خواهد بود اضافه میکنیم. اینا هم نیاز نیست که خیلی تفت بخورن، تا جایی که فقط رنگشون برگرده کافیه. فوت کوزه‌گریش هم اینه که اون سس خفنی که درست کرده بودیم و یه قاشق به مواد گوشتمون اینجا یه قاشق و نیم اضافه میکنیم که قشنگ سسه تو همه مراحل پیتزا باشه. مرحله بعدی هم میخوایم بریم برای چیدن این مواد روی خمیر پیتزا، ولی قبل از اون اگه تا اینجا این ویدیو رو دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید تا بریم واسه مرحله بعدی. این هم دیگه خوبشه. خب دستور این خمیرهای خفن که تو چنلمون هست میتونید برید ببینید ویدیوشو. برای این پیتزا قارچ و گوشت اول که همون سوراخ کردن خمیراست، مرحله بعدیش اضافه کردن همین سس جذابیه که عطری هم داره. ببین کاش عطرش تو ویدیو میافتاد. یه فوت کوزه‌گری که داره اینه که دور پیتزاتون رو اندازه 1 سانت خالی میذارید که اونم تو ادامه ویدیو بهتون میگیم دلیلش چیه. حالا یه جالب براتون تعریف کنم. اصلا میدونی واسه چی اولین بار چی شد که بشر رو آورد به گوشت چرخ کرده؟ بشر رو آورد به گوشت چرخ کرده؟ نه. اصلا اولین باری که بشر اقدام کرد به خرد کردن گوشت، به قطعات ریز تقسیم کردنش، به چرخ کردنش، زمانی بوده که میخواستن با یه تیکه گوشت شکار یه قبیله رو سیر کنن. واسه همین میومدن توی چیزی کاسه‌ای سنگی مثل هاون انقدر گوشت رو میکوبیدن که نرم بشه، یه شبیه خمیر شه و بتونن یه قبیله رو باهاش سیر کنن. شاید باورت نشه. بشر بعد از اونم ادامه داره. بعد از اونم یه دونه مخترع آلمانی اولین چرخ گوشت جهانو اختراع میکنه با اهرم دستی که بتونه کار چرخ کردن گوشت و خرد کردن گوشت رو آسون تر کنه. بعد که اونو درست کرد گفت عجب چیزی شد بشه. گفت به و چهچه. خیلی عطر این چیز خوبه سوسی. آره. قشنگ یه عطر سوسیه. روی سس و پنیر کار میکنیم. این اون فاصله است که نیاز به دور نونتون بدین. روی لایه پنیر همین گوشتایی که یه مقدار تفتشون دادیم و ادویه زدیم و میریزیم و لایه آخر سر قارچ رو اضافه میکنیم که آب نندازه. قارچ یکم ریسکیه. تو ادامه اون خمیری که گفتیم یکم اضافه تر بذاریم و یه کوچولو اینجوری با دست میاریم به سمت خود پیتزا. آره. ببین قراره شما عاشق نون دور پیتزاتون بشید، به من اعتماد کنید. و در نهایت هم یکم پنیر واسه روش و
قارچا رو میچینیم و میره که بره توی فر. خب این پیتزا که دیگه کم کم داره آماده میشه بره توی فر، ولی اصلا قسمت ته ویدیو رو از دست ندید چون قراره بهتون یه تکنیکی یاد بدم که عاشق نون دور پیتزاتون بشید و تا تهش رو بخورید و هیچ دورریزی نداشته باشه نون پیتزاتون. کیانا تو نون دور پیتزا رو دوست داری یا بعدت میاد حالت عادی؟ من در حالت عادی نون پیتزا عاشقشم، یعنی میتونم حتی فقط نون دور پیتزا رو بخورم. من خودم از اون دست آدماییم که نون دور پیتزا رو یعنی نمیخورم، میذارم اضافه میاد همیشه. ولی خب تو این ویدیو قراره ببینید که از این بعد قراره سینا نون دور پیتزاشو بخوره. اینم رخ کار قبل فر. قارچش یادش رفته. این رخ کار قبل فر رو از قبل توی دمای 180 درجه بذارید 10 تا یه رو داغ شه. پیتزاتون رو طبقه پایین فر بذارید، پایین و بالای فر رو همزمان روشن کنید. بعد از 10 دقیقه پیتزاتون رو میذارید تو طبقات بالاتر، گریل رو روشن میکنید که پنیر پیتزاتون طلایی بشه. خب بچه‌ها برای اینکه بتونید این نونای دورتون رو خوش عطر، خوشمزه و قابل خوردن بکنید، اول کره رو آب کنید. به کره آب شده یکم آویشن، یکم فلفل پاپریکا و یک کوچولو پودر سیر اضافه کنید. وایسم اینا آماده شه تست کنم. آره. سخته پیتزا جلوت باشه. بعد مخلوطش کنید قشنگ و قشنگ رومال کنید. ببین بهت قول میدم، من که خودم به خودی خود نون پیتزا رو دوست دارم، ولی کسایی هم که دوست ندارن عاشقش میشن. این کار هم باعث میشه که یکم خمیر دور پیتزاتون نرم‌تر شه، تم داشته باشه و فقط یه خمیر ساده نباشه و این شکلی آماده خوردن. تستش کنه برامون سینا. کشید ولی خب ارزشش رو داشته حتما. نوشه جان. صبر کنیم سینا کلی پیتزا رو بخوره تا به نونش برسه. تا اینجا کار که حرف نداره. خیلی خوشگل شده پیتزا، معلومه بوش هم اصلا فوق‌العاده است. اون طعم سس کفشو میگیری؟ خیلی واقعا اون سس کچاپه یعنی سس گوجه ارزشش داره درست کنی. من خودم هیچ وقت نون ته پیتزا رو نمیخوردم ولی واقعا خیلی خوشمزه شده. حتما امتحانش کنید. اگر شما توی خونه فر ندارید ولی عاشق اینید که پیتزا درست کنید، ویدیو بعدی رو از دست ندید که برای شماست.